یک علوس بختی جلو داشت آرچی دیوایی ظالمی تاریخ بلده نابودیشی تکدیو کنه و در دامی شاوایی طریق و پرتوفو و رایی پرپیچ و خمونا پیدا گفته افتو و ماتو یا یک استره در اونگی یک رهبر و رهنما در قاد او علوس پیدا میشه که او علوس را روشانی شوریده و از نابودی و ناتونی بر کنه. علوس آزرعم اگرچه یک بلوگ روزای سیاه و طریق در تاریخ و تیر بودم و دیوای ظالم در شکل سیالونی ناتش شد شجیر دگیت نابودیش بوده ولی از بختی جلونی آزرع در دورانی مختلف افتاو در شکل رهنمای دلسوز با تور و دانسته مثل ابراهیم خان گوسوار و باب مزاری طلوع کرد. ای افتاو در تاریخی آجری کوچه رهبر شهید حسین علی یوسفی بود که از اید رقم کار و پیکار زامن و قربانی بلده فرهنگ تاریخ علوس و سرنوشت آجره دریغ نکرد. امروزه برنامه ام در یاد این شخصیت باتور، عادی و پخته فرهنگی، اجتماعی، ادبی و سیاسی سرشته شده. قد یادو چند تورایی پروردگار عالم شروع کنی قاری قدر تو علی رزاره سر استیج دعوت میدی تا قد ترنم آیات قرآن مجید برنامه مورد جلو کنه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين صدق الله العلي العظيم اجمعا صلوات بلده یاد کدونی یک نامی گیرن جمع شده بلکه جلغه خورده و قد اندیشه و افکاری جمع شده که تانوز زنده نامی که قد صداقت مانا گرفت نامی که قد صداقت مانا گرفت
قد آگاهی و دانایی قد کرد و قد شهادت تا ابد زنده من شهید حسین علی یوسفی. او که از عروق او انسانا بود که سکوت را خیانت فکر میکرد و آگاهی را مسئولیت. بنده شادی روحی رهبر شهید از تمام شما قدرتوا میخواهی که فاتحه بخوانید.